سلام، من نایده آج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. در ویدیو قبلی اشتباهات پرتکرار خانم ها رو در رابطه با شریک عاطفیشون گفتم و عرض کردم که گاهی وقتا ما فکر میکنیم که فقط همسرمون سهم داره و سهم خودمون رو در اختلافات زناشویی، تنش ها و دعواها نمیبینیم و همون اشتباه ها گاهی وقتا یک اشتباه فاحش حتی باعث میشه که اختلافات زناشویی شدید میشن. پس بهتره که سهم خودمون رو ببینیم و نسبت بهش آگاه باشیم. و امروز میخوام در مورد اشتباه‌های پرتکرار آقایون صحبت بکنم. البته هم در ویدیو قبل هم در ویدیو امروز من پرتکرارترین اشتباه ها رو میگم خدمتتون با توجه به تجربه کاریم و تحقیقات روانشناسی، وگرنه اشتباهات بیشتری رو هم ما خانم ها هم شما آقایون در رابطه با شریک عاطفیمون انجام میدیم. خب ببینیم اشتباهات پرتکرار آقایون چیا هستن. یکی از مهمتریناش و شاید میشه بگه اولیش این هست که تمرکز زیادی روی کار دارن. خب کاملا مشخصه و بدون شک شغل و درآمد یک موضوع بسیار مهم و تعیین کننده هست و باید جزو اولویت ها باشه. ولی منظور اینه که زندگی لاین های مختلفی داره، قسمت های مختلفی داره و بعضی از آقایون تمرکز بیش از حدی فقط روی موضوع شغل و درآمد دارن. این باعث میشه که به رابطه عاطفیمون آسیب بزنیم، چون رابطه نیاز به تایم داره. باید برای شریک عاطفیمون، پارتنر یا همسرمون وقت بذاریم. پس یکی از چیزایی که خیلی مهمه توی رابطه تایمی هستش که ما برای شریک عاطفیمون میگذاریم. اگر این اتفاق نیفته به مرور شما یک مرد خسته دلمرده و خانومتون هم یک آدم بی انگیزه برای تلاش و ادامه زندگی میشید. پس میتونه یه علامت خطر باشه و یک اشتباه بزرگ شما مردها. دومین خطایی که شما آقایون دارید اینه که به نیازهای عاطفی ما خانم‌ها خیلی توجه نمی‌کنید. شاید دلیل اصلیش اینه که ما از دو جنس مخالفیم و شما آقایون احساسات و عواطف جزو اولویت‌های اولتون نیست و دقیقاً ما خانم‌ها جزو اولویت‌های اولمون عواطف هستش. پس برای ما خیلی مهمه که همسرمون ببینتمون، بهمون توجه بکنه، ابراز احساس و عشق داشته باشه توی روز و در هفته. ولی شما آقایون معمولاً به این اهمیت نمیدین و میشه یکی از اشتباهایی که توی رابطه هست. اتفاقی که میفته اینه که خانومی که توی رابطه بهش ابراز احساس نمیشه و نیازهای عاطفیش دیده نمیشه حالش خوب نیست. پس احساس غم داره، حتی گاهی وقتا افسرده میشه، مضطرب، ترس‌ها و نگرانی‌های زیادی داره و کم کم رابطه عاطفی سرد میشه و از هم فاصله میگیریم. اشتباه بعدی شما آقایون اینه که مدیریت نمیتونید بکنید احساساتتون رو. این دو قسمت داره. من میتونم بگم که قسمت اولش در مورد احساسات خودتونه، یعنی اینکه خیلی راحت نیستید برای اینکه احساساتتون رو در موردش حرف بزنید، گفتگو بکنید و ابراز بکنید. پس در مورد نگرانی هاتون، ترس هاتون، خشمتون و حتی احساسات خوب مثل عشق و علاقتون به همسرتون خیلی صحبت نمی‌کنید و در موردش گفتگو نمی‌کنید. یه مقاومتی دارید. و قسمت دومش اینه که وقتی همسرتون میاد راجع به این احساسات با شما صحبت بکنه، باز هم شما یه مقاومتی دارید و اگه یک کم لحن انتقادی داشته باشه حتما دفاعی میشین و اجازه اون گفتگو رو به همسرتون نمیدید. یعنی گاهی وقتا اون بنده خدا میاد برای پیشگیری از دعواها احساسش رو به شما بگه، گفتگو بکنه برای اینکه یه راه حلی پیدا بکنید، ولی شما معمولا دفاعی میشید و اجازه نمیدید که ادامه بده. معمولا تو این شرایط آقایون میگن که بس، چقدر حرف میزنی، چقدر نق میزنی، چقدر قور میزنی، گیر میدی. باز شروع شد و اون راه رو میبندن برای گفتگو کردن. معمولا ما خانم‌ها وقتی میایم احساسمون رو بگیم با دو تا نیت میایم. گاهی مواقع میایم فقط برای اینکه یک شنونده میخوایم و دوست داریم که برای 4-5 دقیقه همسرمون به ما گوش بده و احساسمون رو بشنوه. و بعضی مواقع میایم برای اینکه احساس خطر میکنیم، میایم احساسمون رو به همسرمون میگیم و دوست داریم که با ما گفتگو بکنه و با همدیگه به یه راه حل برسیم. پس اگر که شما این اشتباه رو دارید انجام میدید، مراقب باشید. یه اشتباه خیلی خطرناک باعث سوء تفاهم و دلخوری و سردی عاطفی میشه. یکی دیگه از خطاها و اشتباههای آقایون در رابطه استفاده زیاد از گوشی همراه هستش. خصوصا در سالهای گذشته متاسفانه تایم زیادی رو وقتی توی خونه هستید با گوشی همراه، تبلت، آیپد یا سیستمتون، لپتاپتون دارید میگذرونید. حالا اونجا میتونید مشغول سوشال مدیا باشید، گیم یا هر چیز دیگه ای. اون وقتی که نیاز هست برای خونه و خانواده و همسر و شریک عاطفیتون
بگذارید رو دارید تایم زیادی رو توی اون فضا میگذرونید. اتفاقی که میفته اینه که خب ما تو رابطه عاطفی به تایم مشترک نیاز داریم، یعنی یه اکتیویتی‌های، فعالیت‌هایی رو نیاز با همسرمون با همدیگه انجام بدیم. وقتی اون فضا هستش، این فعالیت کمتر انجام میشه و کم کم اصلا عادتش از بین میره. اتفاق دوم اینه که همسر ما اول شاکیه، میگه، تکرار میکنه و کم کم اون چیزی که من به تجربه دیدم، مراجعین خانم من هم شبیه همسراشون میشن. بعد از چند ماه یا چند سال دیگه خسته میشن. اونها هم به این فضا پناه میبرن. حالا اگر که بیایم خوشبینانه نگاه کنیم، اتفاق غیر اخلاقی و خارج از چارچوب برای شما دو نفر نیفته، خوشبینانش اینه که خب هر کدومتون یه سرگرمی جداگونه دارید و داره سردی عاطفی اینجا ایجاد میشه. پس این هم میتونه یکی از اشتباههای بزرگ آقایون باشه. البته خانمایی هم که تو این فضا هستن و از بحث اینترنت دارن بیش از اندازه استفاده میکنن کم نیستن. مورد بعدی و خطای بزرگ بعدی آقایون همکاری نکردن توی خونه است. البته شرایط خیلی متفاوته، یعنی ما در موقعیت‌های متفاوت بعد این موضوع رو بررسی بکنیم. یه وقت هستش که شما با خانومتون هم پای هم کار میکنید، یعنی یه تایم یکسان، تقریبا درآمد یکسان، فشار کاری، استرس، موقعیت کاری تقریبا یکسانی دارید بیرون از خونه. خب این که کاملا مشخصه و اسمش هم مثلا همکاری نمیذاریم. پس وقتی میاد توی خونه کارها کاملا تقسیم میشه بین دو نفر. یه وقت هستش که مسائل مالی خونه رو کاملا آقا داره تامین میکنه یا بار مالی بیشتری به عهده‌اش هست، تایم کاری که داره برای شغلش میذاره بیشتره، فشار کاری بیشتری داره و خانم کار کمتری بیرون از خونه داره انجام میده، تایمش، درآمدش، همه چیز. وقتی اینجوری نگاه کنیم به قضیه، خب موضوع میشه همکاری کردن، چون خانم تایم آزاد داره، فرصت بیشتری داره و میتونه که یه سری از کارهای خونه رو یا فرزند پروری رو مدیریت بکنه. یه وقت هم هست که ما در مورد خانمی داریم صحبت میکنیم که همسر شما خانه داره، یعنی مسئولیت کار خونه و بچه‌ها باهاش هست و شما کار بیرون. پس موقعیت ها متفاوته. ولی یه موضوع خیلی مهمه، خیلی مهمتر از اینه که ما توی خونه کار بکنیم یا نه، یعنی شما آقایون همکاری بکنید یا نه، و اونم اینه که چقدر کار خونه و فرزند پروری رو به عنوان یه شغل سخت و انرژی بر شما به رسمیت میشناسی. این خیلی مهمه. خیلی از مراجعین من میگن که حتی اگه کاری نکنه، فقط کافیه که به من بگه که میفهمم که این مسئولیت آسونی نیست و برعکس اتفاق میفته. گاهی وقتا آقایون میگن کاری نداره، حالا 2 تا ظرف شستن، یه نهار گذاشتن، چیکار داره، مثلا یه درس بچه‌ها رو همراهی کردن. این جمله ها آسیب میزنه و میتونه از اشتباهات بزرگ آقایون باشه. یه اشتباه دیگه مردها این هست که شرایط خانومشون رو در دوره PMS درک نمی‌کنن. و من مطمئنم وقتی که ما بدونیم یا شما آقایون بدونید که بیشترین و شدیدترین دعواها و تنش‌ها در دوره پریود خانم‌ها اتفاق میفته، پس حتما از این به بعد مراقب اون 1-2 روز هستید و حواستون به شرایط روحی و روانی و جسمی خانومتون بیشتر هست. یکی دیگه از خطاهایی که آقایون زیاد انجام میدن اینه که مراقب آسیب‌های روحی روانی خودشون نیستن. یعنی اینکه توی بحث و تنش‌ها اشتباهشون اینه که انگشت اشارهشون به سمت خانومشونه و سهم خودشون رو نمیبینن. اگر شما نسبت به انتقاد خیلی حساس هستید، اگه آدم خیلی مضطربی هستید، خیلی نگرانید یا یه احساس عدم درک شدن دائمی دارید، نگرانی‌های زیادی مثل اینکه کارتون باید خیلی کامل و پرفکت باشه دارید، یا ترس و نگرانی از این که تایید نشید، یا یه چیزی مثل طرد شدن، کامل نبودن کار، اگه اینها رو دارید، اینا میتونه ناشی از تجربیات ناخوشایند شما باشه. حتی شاید به قول ما روانشناسا واسه زخم‌های روانی کودکی باشه و مشکلاتی که توی کودکی یا نوجوانیتون داشتید یا تجربیاتی که در مسیر زندگی و آسیب‌هایی که شما تجربه کردید باشه. عصبانیت‌های زیاد و بی‌مورد، این هم جزو اون موارد هست. پس نباید انگشت اشاره فقط به سمت خانومتون باشه. این مواردی که عرض کردم خدمتتون، اینها میتونن مشکل شخصی شما باشن و باید ریشه هاش رو پیدا بکنید، نسبت بهش آگاه باشید و برای خودتون به اصطلاح یه پلن درمانی حالا یا بگیرید از مشاور یا خودتون آگاهانه برای تغییر خودتون اقدام بکنید. این اشتباه ها هم در مراجعینم کم نمیبینم، زیاده. تو ویدیویی که در مورد خانم ها گفتم هم عرض کردم، هم در مورد خانم ها صدق میکنه، هم در مورد آقایون و باید نسبت بهشون آگاه باشیم. و آخرین اشتباهی که میخوام در مورد آقایون بگم اینه که متاسفانه یه احساس این که ما خودمون میدونیم و بهتر از مشاور میدونیم رو دارن، یعنی کمک تخصصی نمیگیرن. اگر زندگی به جایی رسیده که داریم دعواهای مداوم رو میبینیم، تنش مداوم رو داریم،
خب اگه موفق بتونیم عمل بکنیم که نباید اینجای رابطه باشیم. و واقعا من برام خیلی سواله که چطور هنوز نمیدونیم که روانشناسی یک علمی که میتونه رفتار رو آنالیز بکنه، تحلیل بکنه و به ما راهکار بده. چرا مقاومت داریم نسبت به اینکه از یک متخصصی بتونیم کمک بگیریم؟ پلیلیستی داره بهتون پیشنهاد میشه. من اونجا ویدیوهای زیادی رو در ارتباط با روابط خوب زناشویی، پیشگیری از خیانت و خیلی مسائل مثل دعواهای زناشویی، پیشگیری از دعواها یا حل دعواهای زناشویی گفتم. مطمئنم که برای بهبود روابط زناشویی به شما خیلی کمک میکنه. حتما ببینید.